لگشه طول ترازه کده گرد یک وزبک بالا داریم یک ترسو بیغه گوره چی میگه ملا ما اونجور کده مانده امان پیاد چه بلد او با خدا یک ریش داره دیگه داره غیره دوره خدا مرا زن جور کده یک آدمی چی جور کده میمان ایره به خاطر ما چه میگم بسیار میبخشید ما احساسات نیستم لیکن همون روزه یاد ما آمد رفیقا دوستا همسنگرا دیگه ای امره با پایان برسانیم با امید خدا بعد از هم افغانستان پیروز که شدیم اینمی مفکوره اینمی نیت اینمی چی خدا حفظ بکنیم وعدت خدا اونجا رفتیم بالا یک دیگه کش نکنیم این رقمه این جنبشت این جمعیت هست این طور نکنیم ما برای شما منعیف یک بابا بگویم منعیف یک آدمی که تجربه دار دیگه برای شما اقتصادتان دیگه تان بلدم نیستیم گفم یکن افغانستان یک بار دیگر میزنیم ایره با اطمینان براتان میگم اما دوستای حداقل یک کم این دفعه میزنیم اما اعلان میکنیم غیر متمرکزه برادرها شوا اینمیتون تا که بینو زور نباشه او قانون صاحب او استاد صاحب همه تان میشناسین استاد صاحب خلیلی همه بینو گید بعد از که اشرف غنی خائن ما شما را معامله کرد بارها گفتیم اینا را مرا یلا کو اما تر پیچک کده زده قوا کده برم اینا را وادار بسازیم که حکومت مشارکتی و چی اینا چی شود تسلیم کرد ما مردمان خوب به هر صورتش ما چه میخوایم همه طور اگر سست و چی باشیم ما شما را میکشم ما را اینمیجا توطیه کرد همین گروپ های تروریستی انتحاری دیگر آورد خانه همه ترکه آورد همه شوانه تیاره همه بیپلویت و اشتگاهش همه کمانده ها را آورد همه جا چی کرد اینا که دید گپ دیگر رقم است خاموش شد میخواد صاحبه به شهادت برسانه امنا تدابیر گرفت همینطور قانون صاحب در جریانه در همگی به خاطر ما اشرف غنی را روزای آخر گفت ما را گفت بسیار وضع تباختی شد ما گفتیم ما از کوما بر آمدیم اینجا آمدیم این افغانستان وضعیتش رقم چند پیشنهاد کردیم قبول نکرد اونم ما شما را تسلیم ساخت و یاری خدا ما و شما گفتیم که یک کمی گپ مانده افغانستان تا به هرات تا غور گرفته تا کجا به سزای شما منتظره خود مردم میزنه اینا را با خدا هم خانما میزنه اینا را اما یک دفعه برآمدن ما و شما خوب بود همه به نفع ما و شما بوده خوب دید مردم دنیا هم دید امریکایش هم دید ناتویش هم دید پوتینش هم دید همه این چی میکنه اینا کل دروغ میگن با القاعده قطع روابط با دیگه این رقم با داعش رقم با داعش هم خودشان ساخته باخت داره پاکستان ای گپ ما در کجا بود رات میبخشید امی آدم وطنش خاکش جغرافیش اشغال کنه انگلیس اشغال کنه چی امریکا اشغال کنه اشغالگر روس اشغال کنه اشغالگر به نام مسلمان امروز پاکستان خاک ما و شما را گرفته شده
بدبخته کل دروغ میگه که این مستقل فلان. وزیر پاکستان گرفت خاک ما را. امروز تمام یک جزء یک ایالتش است. ما و شما طور کار کرده رایتیم که دمی گلنش برسیم پاکستان میپا دیگه یک اینمی چانکان اینا یک کم سست شده رایست. سست نشه بر شما ما میگم که یک هفته 10 روز گپ اینا خلاص میشه. ببینید چقدر اثر میشه. مقاومت کرده که کشته میشه. به ما خاطر بسیار معذرت میخوایم، ما طولانی تر صحبت کردیم، کار بکنیم، همه کمیته دیگه اینا را زودتر بسازیم، همه خارجی ها را هر کدام دیگه راه حل نیست. او جلسه که در اتریش شد او به این جلسه ها نمیشه. اینا به این جلسه به اعلامیه دیگه به این گپا نمیشه. فقط در دنیا خارج یا قطع گپ بزنن، اندک قطع ما مردم گپ چه بکنه؟ این طرف تا کابل، این طرف تا هرات گپش 15 روز اینا ختم میشه. آجی صاحب الماد ما بالاگوی نمی کنیم، لاب نمیزنیم، ما ایتا تعلیل بیجا نمی کنیم. 2001 هم همه ما قماندان جنگ بودیم، یادتان باشه. 17,000 القاعده و این ملا فاضله را اسیر کردیم. سقوط کابل هم در وقت مجاهدین که قماندان جنگ ما بودیم. در چندین بار همین این جغرافیا بر ما از بدخشان گرفته، همه قلا ارتفاع را گرفته بیاید در کدام ارتفاع کجا چی هست اینجا کدام مردم زندگی میکنن. همگی در ذهنم در قلبم چی هست؟ همه تو اراضی را میشناسم، مردمش میشناسم. ملت به خاطر کارا بسیار پیش رفتگیت با اطمینان کارتان پیش ببرین، با قاطعیت گفتن. امروز ما بچه ما حاجی صاحب احمد گفته بود امرا یک روان کنین، امرا جنرالای خود روان کردم در تاجیکستان. اونم اینجا رفته، همه بچه هم رفته، اونا در پایش در زندگی هست. این خلط و چند ولسوالی را گرفتن هیچ مشکل نیست. راست در خوجگوار میرین، یا و رستاق میرین، دیگه میرین چند تا خارجی مارجی هست. چی کده میتونه اونجا قرب 5,000 نفر مخالفش مسلح با حساب بدخشان هیچ مشکل نیست. اما بدخشان اینجا تاریاب اینجا مثل چه واری بلخاب واری یک عکس العمل نشان بده. خدا میگم که یک دفعه در دسپارتا اینا در محکمه عالم دسپارتا یا در دیگرشان دسپارتا بس ببینین باز چه میشه. یک کس زنده نمیره. اینطور کارا پیش رفته که زنجیر واری چه خورده گرد. به این خاطر بازم برای همگیتان تسلیت میگم و بسیار معذرت میخوام طولانی تر صحبت کردیم و براتان همه اطمینانه که دادیم. همه اطمینان ما هوایی گپ نمیزنیم، گپا خوب است، به اطمینان کار کرده بریم و یکی هم همه همبستگی را حزب بکنیم. امرد شما ای جوانا شما سبا وزیر میشین، شما سبا باز همه ما مردم بابا را پراموش نکنین. اینمی عادتتان حفظ بکنین. هیچ کس شما را حق و قطع را گرفته. جنگ سالا را اینا جوانا وقت نمیده، دیگه وقت نمیده. برادر بعد بین شما همه گفت او برادر چرا شما همه سیاست نمی کنین؟ از همه جوانا و پیرا از تجربهش کار بگیرین. اگه بیاد هم خینا وزیر نمیشه، سیاب صاحب وزیر میشه، اما وزیر میشیم یا محقق وزارت هم از شما، حکومت هم از شما، دولت هم از شما. ما مردم از تجربه خود همین که داریم یک بار دیگر همه شما را امینا را زده افغانستان گرفته میتون با امید خدا.
تشکر از توجهتان. بسیار معذرت می‌خوایم. با اظهار سپاس از جناب مارشال صاحب جهت ایراد